با اینکه عموم مردم باور دارند که بیشترین میزان پروتئین در گوشت یافت می شود، باید گفت که آجیل و مغزها نیز سرشار از پروتئین هستند. آجیل و مغز دانه ها یک انتخاب عالی برای تامین پروتئین بدن ورزشکاران هستند، چرا که آجیل ها سدیم، پتاسیم و الکترولیت هایی را که هنگام ورزش از دست داده اید را جبران می کنند. دانه کدو تنبل. دانه کدو تنبل همچنین منبع خوبی از چربی‌های سالم، منیزیم، فیبر، پتاسیم، آهن و روی محسوب می‌شود. از فواید این ماده برای سلامتی می‌توانیم بهبود سلامت قلب، کمک به تعادل قند خون، کاهش خطر ابتلا به سرطان سینه، محافظت از زنان قبل از یائسگی و سلامت مثانه اشاره کنیم. انواع شیر شکلات یک ماده غذایی قدیمی و شناخته شده برای بازیابی قوا پس از ورزش به شمار می رود، زیرا حاوی کربوهیدرات‌های تقویت کننده انرژی و ترکیبی از پروتئین‌های آب پنیر و کازئین است. ترکیب مواد مغذی شیر بسیار پیچیده است و تقریباً همه مواد ضروری و مورد نیاز بدن شما را شامل می شود. پنیر. اگر می‌خواهید از منابع پروتئین بیشترین بهره را ببرید، نباید از انواع پنیر غافل شوید. ماست ترکیبی از پروتئین کازئین و آب پنیر بوده و غذای غنی از پروتئین است. ماست به دلیل داشتن مقدار زیادی کلسیم یک ماده غذایی سالم برای دندان‌ها و استخوان‌های سالم به شمار می‌رود. تخم مرغ از جمله خوراکی‌هایی است که اغلب دوست داریم با آن آشپزی کنیم. اما پروتئین موجود در تخم مرغ چقدر است؟ یک تخم مرغ متوسط حدود 6 گرم پروتئین دارد که به شکلی آسان قابل هضم است. سفیده و زرده یک تخم مرغ سرشار از مواد مغذی از جمله پروتئین، ویتامین و مواد معدنی است. زرده همچنین حاوی کلسترول، ویتامین‌های محلول در چربی و اسیدهای چرب ضروری است. جو دوسر یکی از منابع پروتئین که در دسته منابع گیاهی هم قرار می‌گیرد جو دوسر است. شاید به عنوان یک شهروندعادی کمتر درباره این ماده غذایی شنیده باشید، اما به عنوان یک ورزشکار حرفه‌ای حتما بارها و بارها از جو دوسر به دلیل مزایای بی‌نظیر آن استفاده کرده اید. ماهی و غذاهای دریایی منابع خوبی برای تامین پروتئین هستند و به طور معمول چربی کمی نیز دارند. ماهی قزل‌آلا دارای اسیدهای چرب امگا 3 است که برای سلامت قلب مفید بوده و می‌تواند باعث کاهش سفتی و التهاب مفاصل شود. پروتئین موجود در غذاهای دریایی به راحتی قابل هضم است. گوشت قرمز یکی از مغذی‌ترین غذاهایی است که می‌توانید بخورید. گوشت قرمز حاوی ویتامین، مواد معدنی، آنتی‌اکسیدان‌ها و مواد مغذی دیگر است که تأثیرات عمیقی بر سلامتی داشته. گوشت قرمز یک منبع کامل پروتئین بوده و بخشی از یک رژیم غذایی با کیفیت است، زیرا تمام اسیدآمینه‌های ضروری را برای تولید پروتئین در بدن در خود دارد. کلم بروکلی. اگر به سبزیجات علاقه دارید، باید بگوییم که کلم بروکلی به عنوان یک گیاه پرخاصیت و البته یکی از منابع پروتئین گیاهی محسوب می شود. این ماده در مقایسه با اکثر سبزیجات پروتئین بالایی دارد. دانه چیا نیز یکی از منابع پروتئین محسوب می شود. پروتئین های موجود در این دانه از نوع با کیفیت بالا هستند. به همین دلیل بهترین گزینه برای ورزشکاران، کودکان و افرادی محسوب می شود که به بهبود سلامت جسمانی خود اهمیت زیادی می دهند. حبوبات جزو مهمترین منابع پروتئین بوده و دارای مقدار قابل توجهی آهن و فیبره. لوبیا و حبوبات دارای فواید متعددی از جمله کاهش کلسترول، کاهش سطح قند خون و افزایش باکتری‌های مفید رود است. از دیگر فواید مصرف حبوبات می‌توان به کاهش خطر ابتلا به بیماری‌های قلبی و کاهش چربی‌های اشباع بدن اشاره کرد. در بین حبوبات، عدس منبع عالی پروتئین گیاهی است و فواید متعددی دارد.